آقا قلم تو تمیز کن دیگه، این قلم هم دل داره دیگه. سلام علیکم، جواد فاطمی هستم با یه ویدیوی خیلی کوتاه در مورد قلم نی و یکی از عوامل مؤثر بر کشش مرکب. آقا این قلمی که دارید بعد از هر بار استفاده حتما تمیزش کنید، ولو شده مثلا فرض کنید 3 دقیقه بعد میخواد باش بنویسید، هر موقع که نوشتنتون تموم شد سریع اینو تمیزش کنید. حالا تمیز کردن چجوری؟ بهترین کار این، خب یه دستمالی که دارید، دستمال کاغذی هر چیزی هست، دستمال یه ذره نمدار کنید، بعد اونو بیان چیکار کنید رو سرش بکشید و تمیزش کنید. حتی دستمال نمدار هم نباشه، دستمال عادی ها، شما وقتی می نویسید خب میتونید سریع اگه تمیزش کنید جرمی نمیگیره. حالا چرا ما میگیم تمیزش کنید؟ چون جرم میگیره ها. شما مثلا با این مرکب می نویسید بعد میذارید یک کناری، با روز بعد همون رو شروع میکنید نوشتن، این جرم میگیره ها، مرکب یه مقدار جرم داره دیگه، رو هم سوار میشه، رو هم تلمبار میشه و یه طوری میشه که اصلا حتی یه حرف کوچیک هم نمیتونید باش بنویسید، اصلا کیفیت رو خیلی میاره پایین. من مثلا تو کلاس هم بعضی موقع دیدم یه کد بچه ها پیام فرسته که هر کاری میکنیم آقای فاطمی شما میگید مرکبمون باز اصلاح نمیشه، این کششه درست نمیشه. میگم خب آقا قلمنی رو من براشون تراشیدم، تو تراش مشکلی نیست، تست هم کردم اینجا و حالا عوامل مختلف دیگه. بعد مثلا میگه خب حالا قلمنی عکس بفرست، شب قلمنی مثلا خراب شده باشه، بعد نگاه میکنم خب فراموش میکنن تمیزش کنه، مثلا جرم زیادی میگیره. اینو حتما دقت کنید، یک نکته خیلی کوچولویی ها ولی خیلی مهمه. و سخن آخر اینکه اگر خیلی جرم گرفته باشه ها، مثلا جرم گرفته، حالا چیکار کنیم؟ خیلی جرم گرفته باشه، اگه یک کمی جرم گرفته باشه خب همون دستمال مرطوب یه ذره دستمال بکشید روش، جرمش تموم میشه. اگه خیلی جرم گرفته باشه دیگه، مثلا 2 ماه شده تمیزش نکردید، اون وقت با 2 تا کار، یا یه سنباده نرم بیاد یه سنباده بزنید تو رقبش، وقت مراقب باشید چون خیلی سنباده بزنید ممکن قلم کلا خراب بشه، یا یه تیغ کاتری، یه تیغ چیزی اگه دارید یه مقداری از اون سطحش رو بردارید، بقیهش رو با همون دستان مرتوبه یا اون سنباده، تأکیدم اون دستان مرتوبه است چون خیلی تمیزتر اجرا کار میکنه و قلم رو خراب نمیکنه. اینم از این ویدیو، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. هوای قلماتون رو بگیرید، هم گرون شده هم حیفه، هم میتونید از این قلم خیلی استفاده کنید. حتما توی کامنت ها نظراتتون رو برام بفرستید، بنویسید که آقا شما چی کار میکنید برای حفظ و نگهداری از قلمنی هاتون، جدا از این چیزایی که من گفتم روش دیگه ای، کار دیگه ای. شاد باشید و معلن نویسید.